سلام وقتتون بخیر. من یک اپلیکیشن بلیزری اینجا دارم که خب عادیه و داره کار میکنه و یک فولدری دارم اینجا که توش پر از آهنگ، پر از موسیقی هست، انواع اقسام موسیقی. فرض کنید الان میخوام یک سایتی درست بکنم که این آرشیو موسیقی رو مثلا به اشتراک بذاره که همه بتونن این فایل های موسیقی رو ببینن و استفاده بکنن. خب طبیعتا یکی از راه‌ها اینه که تمام اینا رو بیاریم و توی این فولدر www root قرار بدیم دیگه. ما جایی که تمام یوزرهامون دسترسی دارن، کلاینت هامون به فایلام دسترسی دارن، فقط این بخش یعنی www root دسترسی دارن. یکی از روشاش اینه که روش عقلانی به نظر نمیرسه، چون ممکنه این فولدر mp3 توسط یک یوزر دیگه، توسط یک کاربر دیگه بخواد تغییر پیدا بکنه، اضافه بشه یا کم بشه. توی بلیزر یا ASP.NET Core یک میدلوری ما اینجا داریم. اگر نمیدونید میدلور چیه، توی دسکریپشن لینکشو میذارم به نام Use Static File. در اصل این میدلوره که باعث میشه این www روت ما به اشتراک گذاشته بشه برای کاربر. من الان اینو غیر فعالش میکنم. ببین الان من اینو کامنتش کردم و الان ران میکنم. طبیعتا اپلیکیشن بلیزری من الان ران میشه، ولی دیگه ببینید هیچ SS در واقع CSS یا جاوا اسکریپتی دیگه برای من اینجا ران نمیشه. چرا ران نمیشه؟ چون من میدلور Use Static Files رو غیر فعال کردم. چون غیر فعالش کردم دیگه هیچی از این www root سمت کاربر ارسال نمیشه. خب طبیعتا چون اینجا از این میدلور استفاده شده، ما همین میدلور رو میتونیم استفاده بکنیم با تنظیمات دیگه که بیایم این فولدر میوزیکمون یا موزیکمون رو مثل www روتمون به اشتراک بذاریم و همه بتونن بهش دسترسی داشته باشن. خیلی ساده اینجا میگیم app use static files که بریم، یه دونه حالت سادهشه که همین www روت رو داره به اشتراک میذاره. یه حالت دیگه داره که static file option، یه کلاسی به از نوع static file option رو از ما میگیره. پس من یه کلاس درست میکنم به اسم static file option و داخلش یه سری تنظیمات باید انجام بدیم که اون جایی که میخوایم رو برامون به اشتراک بذاره. اولین و مهمترین چیزش فایل پرووایدر هست. اینجا باید یک فایل پرووایدر بهش ارائه بدیم تا بدونه کدوم جای از هارد ما رو قراره به اشتراک بذاره برای همه. اینجا میشه نیو فیزیکال فایل پرووایدر. یک فایل پرووایدر فیزیکال ما میخوایم در اختیارش بذاریم. حالا میگه آدرس جایی که میخوای من شیر بکنم یا به اشتراک بذارم و بهم بده. خب طبیعتا من این آدرس رو بهش میدم، میگم شما اینو به اشتراک بذار. و پروپرتی بعدی که مهم هست ریکوست پاف هست که میگه این آدرس رو من توی چه ریکوستی به اشتراک بذارم، یعنی کاربر چه دامینی اون بالا زد من اینو بذارم اونجا، این فولدر رو اونجا بذارم که کاربر بتونه بهش دسترسی داشته باشه. چون اونجا موزیک هست من میذارم اسمشو مثلا موزیکس. میگم اگر کاربر خواست بره تو موزیکس، تو اون فولدر رو بیا بهش و در اختیارش بذار. الان من اگه این رام بکنم، اینجا الان فولدر منه، درسته؟ من یک فایل JPG اینجا دارم به نام blazer.jpg. الان نگاه بکنید، من اگر اینجا توی آدرس بزنم موزیکس، یه دش بزنم و بعد بزنم blazer.jpg، اینو که بزنم این عکس رو میاره. این دقت کنید این عکس توی www روت من نیست و توی فولدر میوزیک منه و همطوری که میبینید خوند و آورد. و الان کاربر اگر اسم هر دونه از این mp3 ها و فایل ها رو داشته باشه و اینجا بزنه، سریع میتونه لودش بکنه و ازش استفاده بکنه. ASP.NET Core و مایکروسافت یک قابلیت دیگه ای برای ما گذاشته که میاد دایرکتوری براوزینگ هم برامون فعال میکنه. برای مثال اینجا میزنید app use directory browsing که اینجا دوباره از ما چی میخواد؟ دایرکتوری براوزر آپشن. پس یک کلاس از نوع دایرکتوری براوزر آپشن از ما میخواد. پس میسازیمش، میشه نیو
دایرکتوری براوزر آپشن و مقادیرش رو داخلش میذاریم و مقادیر طبیعتا چیزی که داره فایل پرووایدر هست، مثل همون استاتیک فایل میشه نیو فیزیکال فایل پرووایدر که داخلش آدرس میخواد که من همین آدرس mp3 رو بهش میدم، میگم برو دایرکت براوزینگ اونو برای من فعال کن. ببینیم چیز دیگه ای به درد بخور داره یا نه. آها یه دونه ریکوست پاف هم طبیعتا هستی، اینم میزنم میوزیکس. پس کاربر هر موقع بزنه میوزیکس این میدلور فعال میشه و میاد لیست اون فولدر میوزیکمون رو در اختیار یوزر قرار میده. الان من یک بار دیگه اینو رام میکنم. این اپلیکیشن هم الان اینجا بزنیم میوزیکس، ببینید خیلی ساده اومد در اختیار کاربر قرار داد و خیلی راحت مثلا میریم اینجا و فایل آرون افشار مورد پخش میکنم. دقت کنید چرا الان داره این mp3 رو در اختیار کاربر میذاره؟ به خاطر این دایرکتوری براوزینگ نیست. این دایرکتوری براوزینگ فقط داره لیست به ما نشونه، بلکه به خاطر این فایله، به خاطر استاتیک فایل هستش. من الان اینو غیر فعال میکنم و فقط دایرکتوری براوزینگ رو میذارم. ببینید چه اتفاقی میفته. اینجا دوباره میرم تو اون آدرس موزیکس. ببین اینجا دایرکتوری براوزینگ هست، ولی اگر من الان روی این کلیک بکنم به هم خطا میده و فایل رو نمیتونه در اختیار من بذاره، چون فایلمون توی www روتمون نیست و خطای not found میده 404. درسته؟ نمیتونه پیداش بکنه، چون دیفالت اونه که بره تو www روت رو ببینه دیگه. ولی وقتی اینو فعال میکنیم و این کار رو انجام میدیم، در اصل مثل این میمونه که فولدر میوزیک خودم رو چسبوندم یا اضافه کردم به www روت و از الان هر فایلی اینجا باشه هم مثل این میمونه که توی www روت قرار داره. الان این دوتا رو ما با هم ترکیب کردیم و خیلی راحت بدون هیچ کدی تونستیم تمام آهنگا و فایل های خودمون رو در اختیار کاربر قرار بدیم. الان میوزیکس اینه بارو نفت. خسته نباشید تا ویدیوهای بعدی. خدا نگهدار.